با سلام، توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو IP320 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاه آسیب برسه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و پیچ‌های قاب کف رو باز میکنم. خب درایو دستگاه رو خارج میکنم و شروع میکنم به باز کردن قاب. خب ابتدا باتری دستگاهمون از مادربرد خارج میکنیم. برای تعویض رم با فشار دست زبونه ها رو آزاد میکنیم و رم رو از داخل دستگاه خارج میکنیم و برای جا زدن رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم.